ایرانی‌ها سخت مشغول پاکسازی پارچین از تشعشعات مواد هسته‌ای و اورانیوم هستند. این جنجالی است که از روز چهارشنبه کلید خورد. کلید جنجال را مؤسسه آمریکایی موسوم به علم و امنیت بین‌المللی زد. این مؤسسه با انتشار چند عکس ادعا کرد که ایرانی‌ها مشغول پاکسازی سایت نظامی پارچین از آلودگی‌های مواد هسته‌ای هستند و تأکید دارد این مواد در تولید بمب‌های اتمی کاربرد دارد. دیگر رسانه‌های غربی به ویژه آمریکایی و انگلیسی همچون رویترز و فرانس پرس نیز وارد صحنه شدند. روزنامه انگلیسی دیلی تلگراف ادعا کرد احتمالاً ایران تلاش می‌کند آثار آزمایش‌های هسته‌ای گذشته‌اش را از بین ببرد. دیلی تلگراف تحرک ماشین‌آلات راهسازی از جمله بولدوزرها را نگران کننده دانست. بر این جنجال ضد ایرانی، رفتار کژدار و مریض و گاه ضد ایرانی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی افزوده. یوکیو آمانو در گفتگو با روزنامه آمریکایی وال استریت جورنال گفته ایران به بازرسان اجازه نمی‌دهد تا با دانشمندان و نظامیانش درباره برنامه‌ای پنهان برای توسعه سلاح هسته‌ای گفتگو کند. آمانو افزوده که ایران باید اجازه گفتگو با افرادی همچون محسن فخری‌زاده مهابادی را بدهد. به این جنجال برخی مقامات آمریکایی هم پیوستند. ما باید بدانیم هماکنون که ما اینجا نشسته ایم ایران در پارچین چه کار می کند؟ سوالم درباره مرکز پارچین و توافق ایران و آژانس بین‌المللی انرژی اتمیه. در مسیر پیش رو درباره پارچین و مراکز دیگه، آیا به نظر شما آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میتونه به همه مراکزی وارد شه که انتخاب کنه و بتونه به صورت فیزیکی وارد این مراکز شه و نه اینکه ایران نمونه هایی را ارائه کنه؟ آیا آژانس بین‌المللی انرژی اتمی دسترسی فیزیکی به این مراکز را خواهد داشت؟ جنجال جدید آمریکایی‌ها پاسخ روشن ایران را به همراه داشت. نمایندگی جمهوری اسلامی ایران در سازمان ملل با صدور بیانیه ادعای برخی رسانه‌های غربی به ویژه آمریکا را مبنی بر عملیات پاکسازی در پارچین مضحک و تکراری خواند. نماینده کشورمان اعلام کرد این ادعا در گذشته بارها تکرار شده و هر بار واهی بودن آن به اثبات رسیده. در بیانیه ایران آمده که منطقه پارچین منطقه گسترده و وسیعی است که مشتمل بر بخش‌های مختلف نظامی، صنعتی و حتی اداری و مسکونی است و لذا عملیات ساخت و ساز در آن امری طبیعی است. نمایندگی کشورمان تأکید کرد در یک هفته اخیر به دلیل نشست جاده در مقابل سد ماملو در مجاورت پارچین، ماشین‌آلات در حال ترمیم جاده هستند. در این بیانیه از فضاسازی ضد ایرانی ابراز تأسف و اعلام شده که ایران بر اساس آموزه‌های دینی و دکترین‌های امنیتی خود هرگز به دنبال فعالیت‌های نظامی هسته‌ای نبوده و نیست. اینا اومدن یه مطالعات ادعایی رو مطرح کردن. اومدن از پارچین دو بار بازدید کردن. آخه ببینید یه بارش اون موقع من نماینده ایران بودم در آژانس ملل. خب گفتم اگر این بار بازدید بکنید، زمان آقای دکتر روحانی بود که ایشون رئیس دبیر شورای عالی امنیت ملی، گفتم اگر بازدید بکنید، آقای روحانی فرمودن یک بار فقط اجازه دارید بازدید کنید، به شما هم اجازه میدیم که خودتون انتخاب کنید محلی رو که میخواد بازدید کنید. خیلی اومدن با انتخاب خودشون بازدید کردن، رفتن بعد از این مدتی دوباره دبه در آوردن، گفتن دوباره میخوایم بازدید بکنیم. دوباره ایران اجازه داد بازدید کردن، گفتن ولی دوباره این بار آخره، گفتن بله این بار آخره. دوباره برای بار سوم میگن ما میخوایم بازدید کنیم. ببین مشکل بازدید ما نداریم، مشکل بازدید نداریم، مشکل حاکمیتی است. بله جمهوری اسلامی که نمیتونه اجازه بده هر زمانی که طرف دلش خواست بیاد بگه که بنده میخوام بازدید، پس اون دوبار واسه چی بازدید کرد؟ ایران بارها اعلام کرده هرگز اجازه بازجویی از هیچ ایرانی را نخواهد داد و بر اساس برجام همکاری با آژانس بر اساس قوانین بین المللی خواهد بود. در خصوص پارچین همونطور که عرض کردم یک نقشه راه جدیدی بین آژانس بین‌المللی انرژی اتمی و سازمان انرژی اتمی کشورمون امضا شده که در اون ترتیباتی پیش بینی شده برای حل و فصل همه موضوعات گذشته. این ترتیبات بین آژانس و سازمان بحث خواهد شد و به نحوی که رضایت آژانس
به اصطلاح به دست بیاد.